تو این ویدیو میخوام اولین اژدهای سرزمین میانه رو براتون معرفی کنم. پس با من همراه باشید و این ویدیو رو به هیچ وجه از دست ندید. دوران سوم یعنی زمان اتفاقات ارباب حلقه‌ها پر از هیولا بود، ولی در برابر عصر اول سرزمین میانه چیزی نیست. هزاران سال قبل از وقایع هابیل جهان تو تاریکی و جنگ توسط اولین ارباب تاریکی مورگوت به سر می برد و از این دوران بود که خیلی از هیولاهای سرزمین میانه مثل اژدهایان خلق شدند. اژدهایان سرزمین میانه باهوش و خیلی قوی و تقریبا همشون شیطانی بودن. بیشترشون هم برای اربابان تاریکی یعنی مورگوت و ساورون خدمت میکردن. البته این چیزها در مورد اولین اژدهای سرزمین میانه گلارون که البته پدر اژدهایان هم نامیده میشه صدق میکنه. مورگوت که اولین ارباب تاریکی بود مدتها قبل از ساورون سرزمین میانه رو به تاریکی بردش و هزاران سال با نیروهای خوبی در مبارزه بود. مورگوت میتونه شکل محیط رو تغییر بده و نژادهای جدیدی رو خلق کنه که اورک‌ها رایج‌ترین مخلوقات اون بودن. البته باید بگم که خود تالکین بعدها موضوع خلق کردن رو یه جورایی رد کرد و گفت فقط ایلوواتار میتونه خلق کنه، ولی به هر حال خلقت اولین اژدها توسط مورگوت بوده که گویا آواز خلقت رو بلد بوده. بگذاریم همین اورک‌ها در برابر دیگر مخلوقات مخصوصا الف‌ها خیلی قوی نبودن و با شکستی بعد از الف‌های سرزمین میانه مورگوت شروع به خلق موجودات خیلی خطرناکتر و بدتر کرد. موجوداتی مثل عنکبوت‌های غول‌پیکر، باروک‌ها و اولین اژدهای سرزمین میانه یعنی گلارون توسط مورگوت خلق شده بودند. گلارون در سال 260 عصر اول ظاهر میشه و بدن بزرگ، فلزهای تیره و بدون بال بوده، اما این باعث نشد که گلارون آسیب پذیر باشه، چون مثل بقیه اژدهایان آتیش از دهانش خارج میشد و دشمناشو تبدیل به خاکستر میکرد. اما سرنوشت گلارون چی شد؟ برای جواب این سوال با من همراه باشید و اگر دوست داشتید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای ارباب حلقه‌مون جا نمونید. بریم برای سرنوشت گلارون. گلارون خیلی زود ثابت کرد که مفیدترین دارایی ارتش مورگوته و خیلی از ارتش و شهرهای الف‌ها رو بدون دیدن هیچ آسیبی به خاک و خون کشید. یه قدرت دیگه این اژدها قدرت ورود به ذهن افراد و وارد کردن افکار فاسد توی ذهنشون رو داشت که این کار رو با بعضی از قدرتمندترین انسان‌ها و الف‌ها تو سرزمین میانه انجام داد. یکی از این افراد شاهزاده‌ای به نام تورین بود که با اژدها روبرو شده بود و جذب چشمای گلارون شد. گلارون بر ذهن تورین تسلط پیدا کرده بود و تو ذهنش انداخت تا فکر کنه مادر و خواهرش در خطر هستن. به خاطر همین تورین در جستجوی اونا از نبرد فرار کرد. اما داشتن این قدرت بزرگ برای گلارون باعث نشد که اون برای همیشه باشه و در نهایت باید با پایان خودش روبرو میشد، چون تورین سالها بعد برای انتقام برمیگرده، یعنی وقتی که دیگه تحت طلسم اژدها نبود. تورین ضربه محکمی به گلارون وارد میکنه و با این کار به اولین اژدهاکش سرزمین میانه تبدیل میشه. خیلی شبیه به بیشتر موجودات خطرناک دنیای تالکین، گلارون شرور هم قدرت باور نکردنی داشت، اما اون به خاطر اعتماد و غرورش کشته شد. با این حال میراث اون ادامه پیدا کرد، چون گلارون جد اسماک حساب میشه و تا زمان هابیتا حداقل ادامه داشت. چطور بود؟ فکر کنم منم یه اژدها داشتم خیلی خوب میشد. نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.